سلام به همه این دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه و روزگار بر وفق مرادتون. و چیزی که باید بدونید اینه که زمانی به بهترین نسخه از خودتون تبدیل میشید که روی چیزهایی کار بکنید که کسی نمیتونه اونها رو از شما بگیره، مثل آگاهی، مثل خرد، ذهنیت، شخصیت، شفافیت و مثل ارتباطات. این موارد چیزهایی هستند که مثل یک ارتقاء واقعی هستند و کسی نمیتونه اونها رو از شما بگیره، چون در وجود شما نهادی نمیشن و در واقع به بخشی از شما تبدیل میشن. پس همونطور که گفته شد، برای اینکه خودتون رو به نسخه بهتری تبدیل کنید، سعی کنید روی این مواردی که گفته شد تمرکز بکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین، با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. دلم جز مهر مهرویان طریقی بر نمیگیرد، ز هر در میدهم پندش ولیکن در نمیگیرد. خدا را ای نصیحت گو حدیث ساغر و می گو، که نقشی در خیال ما از این خوشتر نمیگیرد. بیا ای ساقی گلرخ بیاور باده رنگین، که فکری در درون ما از این بهتر نمیگیرد. صراحی میکشم پنهان و مردم دفتر انگارند، عجب گر آتش این زرق در دفتر نمیگیرد. من این دلق مرقع را بخواهم سوختن روزی، که پیر می فروشانش به جامی بر نمیگیرد. از آن رو هست یاران را صفاها با می لعلش، که غیر از راستی نقشی در آن جوهر نمیگیرد. سر و چشمی چنین دلکش تو گویی چشم از او بردوز، برو کین وعظ بی معنی مرا در سر نمیگیرد. نصیحت گوی رندان را که با حکم قضا جنگ است، دلش بس تنگ میبینم مگر ساغر نمیگیرد. میان گریه میخندم که چون شمع اندر این مجلس، زبان آتشینم هست لیکن در نمیگیرد. چه خوش صید دلم کردی بنازم چشم مستت را، که کس مرغان وحشی را از این خوشتر نمیگیرد. سخن در احتیاج ما و استغنای معشوق است، چه سود افسونگری ای دل که در دلبر نمیگیرد. من آن آینه را روزی به دست دارم سکندروار، اگر میگیرد این آتش زمانی ور نمیگیرد. خدا را رحمی ای منعم که درویش سر کویت، دری دیگر نمیداند رهی دیگر نمیگیرد. بدین شعر تر شیرین ز شاهنشه عجب دارم، که سر تا پای حافظ را چرا در زر نمیگیرد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در استقبال یک غزل دیگه از شاه شجاع سروده شده و حافظ در ابتدای این غزل دل خودش رو پند ناپذیر معرفی میکنه. گویا خودش هم با دلش موافق نیست که به دنبال عشق مهرویان هست. در ادامه به نصیحتکاران ریاکار طعنه میزنه که از شراب و جام باده سخن بگن، چون که نصیحت اونها در ایشون اثر نداره.
اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما دارای احساسات رقیق و فردی عاطفی هستید و پایه و اساس زندگی خودتون رو بر اساس احساس بنا کردید و به این عقیده خودتون هم اصرار دارید. نصیحت و پند افراد با تجربه هم در شما تأثیری نداره. بهتره از این یک دندگی و لجبازیتون دست بردارید و راه صلاح، راه درست، چیزی که به صلاحتون هست رو در پیش بگیرید. بهتره کمی هم به فکر اطرافیانتون و دوستدارانتون باشید، هرچند که اونها منظور شما رو به خوبی درک نمی کنن، اما خیلی اوقات با شما همراهی میکنن، صبوری میکنن و بهتر رضایت اونها رو هم به دست بیارید. حافظ میگه دل به کسی سپردید و همه شما رو به خاطر این شخص سرزنش میکنن، نصیحتتون میکنن، ولی گوش شما به این حرفا بدهکار نیست، چون شما اون شخص رو کسی میدونید که لایق عشق شما هست و حاضر هستید به خاطر اون شخص دست به هر کاری بزنید. اگرچه راهتون بسیار دشوار هست، اما به خدا توکل بکنید و بدونید که به امید خدا روزی به دلدار خواهید رسید و اون شخص هم قدر سختی های شما و زحمات شما رو خواهد دونست. و باید بدونید طرف مقابلتون شما رو دوست داره، اما خیلی بلد نیست که ابراز بکنه دوست داشتنشو و یک مقداری شخص بد اخلاقی هست و شما خیال میکنید که خب این شخص بی تفاوت یا نامهربانه، در صورتی که اینطور نیست و واقعا به شما علاقمند هست ایشون. و خیلی اوقات این حس بی تفاوتی که شما از ایشون میبینید بر اثر کار و مشغله زیادی هست که ایشون دارن. دوستان، در مورد نیتی که دارید حافظ میگه نیت شما قابل اجرا و عملی هست، اما باید این رو بدونید که هر کاری رو در وقت و زمان مناسب خودش باید انجام بدید و توی مسیری که دارید باید معلوماتتون رو زیاد بکنید. بهترین راه برای رسیدن به مقصدتون اینه که به دنبال کسب علم و کسب هنر باشید. از این دو موضوع غافل نشید. نیتی که در سر دارید میتونید به انجام برسونید و میتونید به موفقیت‌های بزرگی برسید، اما در این بین در انتخاب کسانی که قرار با شما همکاری بکنن، قرار شما رو همراهی بکنن هم دقت بکنید، چون خیلی از افرادی که در دور و بر شما هستن آدم‌های نمک نشناسی هستن. اونها هم در کنار شما پیشرفت میکنن، اونها هم در کنار شما رفته رفته بزرگ میشن، به مقام بالایی میرسن، به موفقیت‌های خوبی دست پیدا میکنن، اما قدر محبت‌های شما رو نمیدونن و فکر میکنن خودشون به تنهایی به این موقعیت ها رسیدن. پس دقت بکنید که چه کسانی رو برای همراهی در کنار خودتون انتخاب میکنید. و در مورد کاری که قرار هست انجام بدید حافظ میگه مراقب باشید که این کار رو باید با عقل و درایت و دقت پیش ببرید. مبادا کاری انجام بدید که فکر نشده باشه و برای شما دردسرهای زیادی رو رقم بزنه. مراقب این کار باشید. اگر پشت کار و جدیت داشته باشید مطمئن باشید که همونطور که گفته شد به موفقیت‌های بزرگی دست پیدا می‌کنید و عده زیادی هم از کار شما سود می‌برن. شما فردی خیرخواه، صبور و آرام با شخصیت محبوب و قانع هستید و حافظ داره بهتون توصیه میکنه که مواظب افرادی که حسود هستن باشید، چون دنبال فرصت هستن و قصد خیانت کردن به شما رو دارن، قصد دارن به شما ضربه بزنن و شما رو از راه درستی که دارید میرید منحرف بکنن. توی این راه دست خیلی از افراد برای شما رو میشه. خیلی از دوستان، آشنایان و
افرادی که به شما نزدیک هستن و شما فکر میکنید صلاح شما رو میخوان، رفته رفته دستشون برای شما رو میشه و متوجه میشید که بعضی از این افراد در واقع از بدخواهان شما هستن. دوستان اگر نیت خرید و فروش داشتید، خرید و فروش براتون توصیه میشه و برای تغییر شغل و مکان هم باید بگم این اتفاق براتون میفته. نگران این موضوع نباشید. دوستانی هم که نیت فرزند داشتن باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه. و موردی که حافظ داره بهتون توصیه میکنه دوستان اینه که در راه رسیدن به نیتتون، هدف و کاری که قرار هست انجام بدید، صداقت و درستی رو سرلوحه کارتون قرار بدید تا به هدفتون نزدیک و نزدیکتر بشید. و این رو بدونید در انجام این کاری که پیش روتون هست، در انجام این نیتی که دارید، براتون تحولات خوبی رو به همراه داره. اما باید همونطور که گفته شد حواستون رو جمع بکنید و نصیحتی که حافظ برای شما داره در این راه اینه که بهتر 2 بار بپرسید تا اینکه راهتون رو گم بکنید. هر جا احساس کردید به سختی رسیدید، به گمراهی رسیدید، به ناآگاهی رسیدید، از افراد با تجربه، از کسانی که قراره تو این راه با شما همراه باشن سوال بپرسید. فکر نکنید 1 بار پرسیدید اگر دوباره همون سوال رو بپرسید بقیه برخورد نامناسبی با شما دارن و یک جور دیگه به شما جواب میدن. شما حتی اگر چندین بار یک سوال تکراری رو بپرسید تا متوجه جوابتون بشید، خیلی بهتر از اینه که بخواید راه اشتباه رو برید فقط به صرف اینکه نمیخواید یه سوال رو چند بار بپرسید. پس نگران این موضوع نباشید، نگران قضاوت بقیه نباشید، راه درست رو در پیش بگیرید. هر جا به گمراهی و بنبست خوردید سوال بپرسید و دوباره راهتون رو از سر بگیرید. به امید خدا موفقیت برای شما رقم خواهد خورد. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت ترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.